ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین نیز با شنونده های عزیز دنبال داستان شاه اسکندر رفته بودیم. آن جهانگیر رومی در ادامه لشکرکشی های خویش بر سرزمین حبش هجوم آورده پیروز شد. سپس به شهر نرم پایان تاخت، ایشان را نیز مغلوب ساخت. اژدهای را که همه شهر با او نداشت تاو و خورش بودش هر شب 5 گاو با تدبیر نابود کرد، ولی در کشاد رازی شاه پیلتنی که بر تخت پرزر و گوهر مرده بود و هر کسی به او نزدیک می شد بر آن کوه ببیم لرزان شدی، بمردی و بر جای پیچان شدی درماند. از آن کوه برگشت دل پر ز داغ و به شهرستان حرم رسید که همه شهر زن دید و مرد ندید. سپس لشکر به مغرب کشید، شهرستانی را دید که مردمش همه موی سرخ و همه روی زرد بودند و به شاه روم از چشمه آب حیوان داستان زدند. اسکندر سوی آن چشمه راه جست و بدان آب روشن تن و سر بشست. بر سر کوه در آن منزل مرغانی را دید که به آواز رومی سخن راندند و قیصر را به گروه بر تیغ کوه خواندند. امروز خواهید شنید که آنجا با اسکندر چه حالت رخ داد و پس آن به چه سوی روی نهاد. گوینده ها حاجی اسماعیل پیرمحمدزاده، نظر یزدانی، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. دیدن اسکندر اسرافیل را. سکندر چو بشنید شد سوی کوه، به دیدار بر تیغ شد به گروه. اسرافیل را دید سور به دست، برافراخته سر ز جای نشست. پر از باد لب دیدگان پر ز نم، که فرمان کی آید ز یزدان که دم. چو بر کوه روی سکندر بدید، چو رعد خروشان فغان برکشید. که ای بنده آز چندین مکوش، که روز به گوش آیدد یک خروش. که چندین مرنج از چنین تاج و گنج، برفتن بیارای و مفزای رنج. چنین داد پاسخ بدو شهریار،
که بهر من این آمدد روزگار، که جز جنبش و گردش در جهان، نبینم همه آشکار و نهان. از آن کوه با ناله آمد فرود، همی داد نیکی دهیش را درود. بدان راه تاریک بنهاد روی، به پیش اندرون مردمی راه جوی. چو آمد به تاریکی اندر سپاه، خروش برآمد ز کوه سیاه. که هر کس که بردارد از پای سنگ، پشیمان شود زان که دارد به چنگ. وگر بر ندارد پشیمان شود، به هر درد دل سوی درمان شود. سپه سوی آواز بنهاد گوش، پراندیشه شد هر کسی زان خروش. که بردارد آن سنگ گر بگذرد، بسی رنج ناآمده بشمرد. یکی گفت کین رنج هست از گناه، پشیمانی از سنگ بردن ز راه. دیگر گفت سختی بباید کشید، مگر درد و رنجش نباید چشید. یکی برد از آن سنگ و دیگر نبرد، سه دیگر کس از کاهلی برد خورد. چو از آب حیوان بهامون شدند، ز تاریکی راه بیرون شدند. بجستند هر کس بدان راستی، پدیدار شد کژی و کاستی. کنار یکی پر ز یاقوت بود، یکی را پر از گوهری نابسود. پشیمان شد آن کس که کم داشت اوی، زبرجد چنان خار بگذاشت اوی. پشیمانتر آن کس که خود بر نداشت، از آن گوهری پربها سر بگاشت. 2 هفته بر آن جایگه بر بماند، چو آسوده تر گشت لشکر براند. بستن اسکندر سد یأجوج و مأجوج را. سوی باختر شد چو خاور بدید، ز گیتی همه راهی رفتن گزید. بره بر یکی شارسان دید پاک، که نگذشت گفتی بدو باد و خاک. چو آواز کوس آمد از پشت پیل، پذیره شدندش بزرگان 2 میل. جهانجوی چون دید بنواختشان، به خورشید گردن برافراختشان. بپرسید که در چی باشد شگفت، کز آن برتر اندازه نتوان گرفت. زبان برگشادند بر شهریار، به نالیدن از گردش روزگار. که ما را یکی کار پیش است سخت، بگوییم با شاه پیروز بخت. از این کوه سر تا به ابر اندرون، دل ما پر از درد و رنج است و خون. ز یأجوج و مأجوج خسته دلیم، چنان شد که دلها ز تن بگسلیم. چو آیند بهر سوی شهر ما، غم و رنج باشد همه بهر ما. همه روی هاشان چو روی هیون، زبان ها سیه، دیده ها همچو خون. سیه روی و دندان ها چون گراز، کی آرد شدن نزد ایشان فراز. همه تن پر از موی همرنگ نیل، بر و سینه و گوش هاشان چو پیل. بخسبند یک گوش بستر کنند، دیگر بر تن خویش چادر کنند. ز هر ماده بچه زاید 1000، کم و بیش ایشان کی داند شمار. به گرد آمدن چون ستوران شوند، تکارند برسان گوران شوند. بهاران که ز ابر اندر آید خروش، همان سبز دریا برآید به جوش. چو تنین از آن موج بردارد ابر، هوا برخروشد بسان هزبر.
فرود افگند ابر تنین به کوه، بیایند از ایشان گروه ها گروه. خروشان بود سال تا سالشان، که آگنده گردد بر و یالشان. گیاشان بود زان سپس خوردنی، بپویند هر سو با آوردنی. چو سرما بود سخت لاغر شوند، با آواز برسان کفتر شوند. بهاران ز تنین به کردار گرگ، بغرند با آوازهای بزرگ. اگر پادشاه چاره سازدی، کز آن غم دلی ما بپردازدی. بس آفرین یابد از هر کسی، کز آن پس به گیتی بماند بسی. بزرگی کن و چاره ما بساز، هم از پاک یزدان نی بی نیاز. سکندر بماندن در ایشان شگفت، غمی گشت و اندیشه اندر گرفت. چنین داد پاسخ که از ماست گنج، ز شهر شما یارمندی و رنج. برآرم من این راه ایشان برای، به نیروی نیکی دهش یک خدای. همه شهر گفتند که شهریار، ز تو دور بادا بدی روزگار. ز ما هرچی خواهی همه بنده ایم، پرستنده باشیم تا زنده ایم. بیاریم چندان که خواهی ز چیز، که از این بیش کار نداریم نیز. سکندر بیامد نگه کرد که، بیاورد زان فیلسوفان گروه. بفرمود کاهنگران آورید، مس و روی و پتک گران آورید. گج و سنگ و هیزم فزون از شمار، بیارید چندان که باید بکار. به اندازه بردند چیزی که خواست، چو شد ساخته کار و اندیشه راست. ز دیوارگر هم ز آهنگران، هر آن کس که استاد بود اندران. ز گیتی به پیش سکندر شدند، بدان کار شایسته یاور شدند. ز هر کشور دانشی شد گروه، دو دیوار کرد از دو پهلوی که. زبون تا سری تیغ بالای اوی، چو صد عرش کردند پهنای اوی. از او یک رش انگشت و آهن یکی، پراکنده میس در میان اندکی. همه ریخ گوگردش اندر میان، چنین باشد افسون و رای کیان. همه ریخت هر گوهر یک رده، چو از خاک تا تیغ گشت آژده. بس نفت و روغن بیامیختند، همه بر سر گوهران ریختند. به خیروار انگشت بر سر زدند، بفرمود تا آتش اندر زدند. دم آورد آهنگران 100,000، به فرمان پیروزگر شهریار. خروشی دمنده برآمد ز که، ستاره شد از تف آتش سطح. چنین روزگار برآمد بران، دمی آتش و رنج آهنگران. گوهرها یک اندر دیگر ساختند، و آن آتش تیز بگداختند. ز یأجوج و مأجوج گیتی برست، زمین گشت جای نشیم و نشست. از آن نامور سد اسکندری، جهان از بدان رست و از داوری. عرش 500 بود بالای اوی، چون نزدیک 100 یاز پهنای اوی. بر او مهتران خواندند آفرین، که بی تو مبادا زمان و زمین. ز چیزی که بودند در آن جایگاه، فراوان ببردند نزدیک شاه. نپذرفت از ایشان و خود برگرفت، جهان ماند از کار او در شگفت. دیدن سکندر مرده را در ایوان یاقوت زرد.
همی راند یک ماه پویان براه، برنج آمد از راه شاه و سپاه. چونین تا به نزدیکی کوه رسید، که جای دد و دام و مردم ندید. یکی تیغ دید از برش لاژورد، یکی خانه بر سر ز یاقوت زرد. همه خانه قندیل های بلور، میان اندرون چشمه آب شور. یکی سرخ گوهر به جای چراغ، به زیر اندرش مایه چون پر زاغ. فتاده فروغ چراغ اندر آب، ز گوهر همه خانه چون آفتاب. نهاده بران چشمه زرین دو تخت، برو خوابانیده یکی شوربخت. به تن مردم و سر بسان گراز، به بیچارگی مرده بر تخت ناز. ز کافور زیر اندرش بستری، کشیده ز دیبا برو چادری. هر آن کس که رفتی که چیزی برد، وگر خاک آن خانه را بسپرد. همه تنش بر جای لرزان شدی، و آن لرزه هم زنده ریزان شدی. خروش آمد از چشمه آب شور، که ای آرزو مرد چندین مشهور. بس ای چیز دیدی که آن کس ندید، اینانت کنون باز باید کشید. کنون زندگانیت کوتاه گشت، سری تخت شاهی بیماه گشت. سکندر بترسید و برگشت زود، به لشکرگه آمد به کردار دود. و از آن جایگه تیز لشکر براند، خروشان همه نام یزدان بخواند. و از آن کوه راه بیابان گرفت، غمی گشت و اندیشه جان گرفت. همه راند پر درد و گریان ز جای، سپاه از پس و پیش او رهنمای. دیدن سکندر درخت گویا را. ز راه بیابان به شهری رسید، ببود شاد کآواز مردم شنید. همه بوم و بر باغ آباد بود، دل مردم از خرمی شاد بود. پذیره شدندش بزرگان شهر، کسی را که از مردمی بود بهر. برو همگنان آفرین خواندند، بسی زر و گوهر برافشاندند. همی گفت هر کس که ای شهریار، انوشه که کردی به ما بر گذار. بدین شهر هرگز نیامد سپاه، نه هرگز شنیده است کس نام شاه. کنون کامدی جان ما پیش توست، که روشن روان بادی و تندرست. سکندر دل از مردمان شاد کرد، ز راه بیابان تن آزاد کرد. بپرسید از ایشان که ایدر شگفت، چی چیز است کاندازه باید گرفت. چنین داد پاسخ بدو رهنمای، که ای شاه پیروزی پاکیزه رای. شگفت است ایدر که اندر جهان، کسی آن ندید آشکار و نهان. درخت است ایدر دو بن گشته جفت، که چونان شگفتی نشاید نهفت. یکی ماده و دیگری نر از اوی، سخنگوی و با شاخ و با رنگ و بوی. به شب ماده گویا و بویا شود، چو روشن شود نر گویا شود.
سکندر بشد با سواران روم، همان نامداران آن مرز و بوم. بپرسید از ایشان که اکنون درخت، سخن کی سراید به آوازی سخت؟ چنان داد پاسخ بدو ترجمان، که از روز چون بگذرد 9 زمان، سخنگوی گردد یکی زین درخت، که آواز او بشنود نیک بخت. شبی تیرگون ماده گویا شود، برو برگ چون مشک بویا شود. بپرسید چون بگذریم از درخت، شگفتی چی پیش آید ای نیک بخت؟ چونین داد پاسخ کزو بگذری، زی رفتند کوته شود داوری. چو زو برگذشتی نماند جای، کناری جهان خواندش رهنمای. همی راند با رومیان نیک بخت، چو آمد به نزدیکی گویا درخت. زمینش ز گرمی همی بردمید، ز پوستی ددان خاک پیدا ندید. ز گوینده پرسید کین پوست چیست؟ ددان را برین گونه درنده کیست؟ چونین داد پاسخ بدو نیک بخت، که چندین پرستنده دارد درخت. چو جویند گاهی پرستیش خوریش، ز گوشتی ددانشان بود پروریش. چو خورشید بر تیغ گنبد کشید، سکندر خروش ز بالا شنید. که آمد ز برگی درختی بلند، خروش پر از هول و ناسودمند. بترسید و پرسید از این ترجمان، که ای مردی بیداری نیکی گمان، چونین برگی گویا چی گوید همه؟ که دل را به خوناب شوید همه. چونین داد پاسخ که ای نیک بخت، همه گوید این برگ و شاخی درخت. که چندین سکندر چی پوید همه؟ کنون راهی رفتن بجوید همه. ز شاهیش چون سال شد بر 2 هفت، ز تختی بزرگی ببایدش رفت. سکندر ز دیده ببارید خون، دلش گشت پر درد از آن رهنمون. وزان پس یکی نیز نگشاد لب، پر از غم همی بود تا نیم شب. سخنگوی شد برگی دیگر درخت، دیگر باره پرسید از آن نیک بخت. چی گوید همه این دیگر شاخ؟ گفت سخنگوی بگشاد راز از نهفت. چونین داد پاسخ که این ماده شاخ، همی گوید اندر جهانی فراخ. ز آز و فزونی برنجی همه، روان را چرا بر شکنجی همه. تو را آز گردی جهان گشتن است، کس آزردن و پادشاه کشتن است. نماند به گیتی فراوان درنگ، مکن روز بر خویشتن تار و تنگ. بپرسید از آن ترجمان پادشاه، که ای مردی روشندلی پارسا. یکی باز پرسش کی باشم بروم؟ که پیش آیدم گردشی روزی شوم. مگر زنده بیند مرا مادرم، یکی تا بروخ برکشد چادرم. چونین گفت با شاه گویا درخت، که کوتاه شد روز بربند رخت. نه مادرت بیند نه خویشان روم،
نپوشی در رویان آن مرز و بوم. به شهری کسان مرگت آید ندیر، شود اختر از تاج و تختی تو سیر. چو بشنید برگشت زیری درخت، دلش خسته گشته به شمشیری بخت. چو آمد به لشکرگهی خویش باز، برفتند گردان گردن فراز. به شهر اندرون هدیه ها ساختند، بزرگان بری پادشاه تاختند. یکی جوشنی بود تابان چو نیل، به بالا و پهنای یک چرم پیل. دو دندان ماهی برش 5 بود، که آن را به برداشتن رنج بود. زره بود و دیبای پرمایه بود، زیزر کرده آگنده 100 خایه بود. بسنگی درم هر یکی 60 من، زیزر و زیگوهر یکی کرکدن. پذیرفت و زان شهر لشکر براند، بدیده همه خون دل برفشاند. رفتن اسکندر به نزدیک فغفور چین. از آن روی لشکر به چین برکشید، سپه را به منزل فرود آورید. یکی نامه فرمود پس تا دبیر، نویسد ز اسکندری شهرگیر. بفرمود هر گونه خوب و زیشت، نویسنده چون نامه اندر نوشت. سکندر بشد چون فرستاده، گزین کرد بینادل آزاده. که با او بود یک دل و یک سخن، بگوید به مهتر که کن یا مکن. سپه را به سالار لشکر سپرد، وزان رومیان 5 دانا ببرد. چو آگاهی آمد به فغفور از این، که آمد فرستاده سوی چین. پذیره فرستاد چند سپاه، سکندر گرازان بیامد ز راه. چو آمد بدان بارگاه بزرگ، بدید آن گزیده سپاه بزرگ. بیامد ز دهلیز تا پیش اوی، پراندیشه جانی بداندیش اوی. دوام پیش او رفت و بردش نماز، نشستند در ایوان زمان دراز. بپرسید فغفور و بنواختش، یک نامور جایگه ساختش. چو برزد سر از کوه روشن چراغ، ببردند بالای زرین جناغ. فرستاده شاه را پیش خواند، سکندر فراوان سخنها براند. بگفت آنچه بایست و نامه بداد، سخنهای قیصر همه کرد یاد. بدان نامه عنوان بود از شاه روم، جهاندار و سالار هر مرز و بوم. که خوانند شاهان برو آفرین، سوی کشور آرای فغفور چین. سر نامه بود از نخست آفرین، زما بندگان بر جهان آفرین. دیگر گفت فرمان ما سوی چین، چنان است کآباد گردد زمین. نباید بسیچید ما را به جنگ، که از جنگ شد روز بر فور تنگ. چو دارا که بود شهریار جهان، چو فریان تازی و دیگر مهان. ز خاور برو تا در باختر،
ز فرمان ما کس نجوید گذر. شمار سپاه هم نداند سپهر، مگر بشمرد تیر و ناهید و مهر. اگر هیچ فرمان ما بشکنی، تن و بوم و کشور برنج افکنی. چون آمد بخوانی بیارای ساو، مرنجان تنی خویش با بد مکاو. گرایی ببینی مرا با سپاه، ببینم تو را یک دل و نیک خواه. بداریم بر تو همین تاج و تخت، به چیز گزندت نیاید ز بخت. وگر کند باشی به پیش آمدن، ز کشور سوی شاه خویش آمدن. ز چیزی که باشد ظرایف به چین، ز زرینه و تیغ و اسپ و نگین. همان جامه و برده و تخت عاج، ز دیبای پرمایه و طوق و تاج. ز چیزی که یابی فرستی به گنج، چو خواهی که از ما نیاید رنج. سپاهی مرا بازگردان ز راه، بباشه من از تخت و گنج و کلاه. چو سالار چین زان نشان نامه دید، برآشفت و پس خاموشی برگزید. بخندید و پس با فرستاده گفت، که شاهی تو را آسمان است جفت. بگویان چه دانی ز دیدار اوی، ز بالا و مردی و گفتار اوی. فرستاده گفت ای سپهدار چین، کسی چون سکندر مدان در زمین. به مردی و رای و به بخش و خرد، ز اندیشه هر کسی بگذرد. به بالای سرو است و با زور پیل، به بخشیش به کردار دریای نیل. زبانش به کردار برنده تیغ، به چربی عقاب اندر آرد ز میغ. چو بشنید فغفور چین این سخن، یکی دیگر اندیشه افکند بن. بفرمود تا خوان و می خواستند، به باغ اندر ایوان بیاراستند. همه خورد می تا جهان تیره گشت، سری میگساران ز می خیره گشت. سپهدار چین با فرستاده گفت، که با شاه تو مشتری باد جفت. چو روشن شود نامه پاسخ کنم، به دیدار تو روز فرخ کنم. سکندر بیامد ترنج به دست، ز ایوان سالار چین نیم مست. چو خورشید برزد سر از برج شیر، سپهر اندر آورد شب را به زیر. سکندر به نزدیک فغفور شد، ز اندیشه بد دلش دور شد. بپرسید از او گفت شب چون بودی، چو بیرون شدی دوش میگون بودی. وزان پس بفرمود تا شد دبیر، بیاورد قرطاس و مشک و عبیر. یکی نامه را گرم پاسخ نوشت، بیاراست قرطاس چین چون بهشت. نخست آفرین کرد بر دادگر، خداوند مردی و داد و هنر. خداوند فرهنگ و پرهیز و دین، از او باد بر شاه روم آفرین. رسیدان فرستاده چرب گوی، همان نامه شاه فرهنگ جوی. سخنهای شاهی همه خواندند، وزان با بزرگان سخن راندند. ز دارای داراب و فریان و فور، سخن هرچی پیدا شد از رزم و شور. که پیروز گشتی بر ایشان همه، شبان گشته و شهریاران رمه. تو دادی خداوندی خورشید و ماه، ز مردی مدان و فزونی سپاه. چو بر مهتر بگذرد روزگار، چی در سور میرد چی در کارزار. چو فرجامشان روزی رزمی تو بود، زمانه نکاهد نه هرگز فزود. تو زیشان مکن بیشی و برتری، که گر زاهنی بیگمان بگذری. کجا شد فریدون و ضحاک و جم، فراز آمدان باد و شد سوی دم. من از تو نترسم نه جنگ آورم، نه برسان تو باد گیرد سرم. که خون ریختن نیست آیین من، نه بد کردن اندر خوری دین من.
بخوانی مرا بر تو باشد شکست، که یزدان پرستم نه خسرو پرست. فزون زان فریستم که داری منیش، نباشد به بخشش مرا سرزنیش. سکندر بر رخ رنگ تشویر یافت، ز گفتار او بر جگر تیر یافت. به دل گفت زین پس مرا در جهان، نبینند رفته به جای نهان. ز ایوان بیامد به جای نشست، میان از پی بازگشتن ببست. سرافراز فغفور بگشاد گنج، ز بخشش نیامد به دل برش رنج. نخستین بفرمود 50 تاج، به گوهر بیاگنده 10 تخت عاج. ز سیمین و زرینه اشتر 1000، بفرمود تا برنهادند بار. ز دیبای چینی و حز و حریر، ز کافور و عنبر، ز عود و عبیر. 1000 اشتری بارکش بار کرد، تن آسان شد آنکو درم خوار کرد. ز سنجاب و قاقم ز موی سمور، هم از نافه مشک و کیمال بور. بیاورد از این هر یک 2000، خردمند گنجور بربست بار. گرانمایه 100 زین به سیمین ستام، ز زرینه 50 بردند نام. ببردند 300 شتر سرخ موی، ظرایف بودش بار چینی بروی. یکی مردی با سنگ و شیرین سخن، گزین کرد از آن چینیان کهن. بفرمود تا با درود و پیام، بیاید بری شاه و آرد خرام. که یک چند باشد به نزدیک چین، برو نامداران کنند آفرین. فرستاده شد با سکندر براه، گمان کی بردی که اوی است شاه. چو ملاح روی سکندر بدید، بجست و سبک بادبان برکشید. چو دستور با لشکر آمدش پیش، بگفت آنچه آمد ز بازار خویش. سپاهش برو خواندند آفرین، همه برنهادند سر بر زمین. بدانست چینی که اوی است شاه، پیاده بیامد گریوان براه. سکندر بدو گفت پوزش مکن، مران پیش فغفور زین در سخن. ببود آن شب و بامداد پگاه، به آرام بنشست بر تخت شاه. فرستاده را چیز بخشید و گفت، که با تو روان مسیحاست جفت. برو پیش فغفور چینی بگوی، که نزدیک ما یافتی آبروی. گر در بباشی همه چین تو راست، وگر جای دیگر خرامی رواست. بیاسایم در که چندین سپاه، به تیزی نشاید کشیدن براه. فرستاده برگشت و آمد چو باد، به فغفور پیغامی قیصر بداد.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.